مورد خاص بخوایم در زمان خودمونم مطلبی رو عرض بکنیم، به نظر من همین قضیه غزه است. خواص در دنیای اسلام وظیفه دارن. خواص علما هستن، دانشمندان هستن، سیاسیون هستن، مطبوعاتی هستن، میبینن که در غزه چه داره میگذره، میبینن که آمریکا با پشتیبانی از رژیم صهیونیستی چه ضربه‌ای داره به انسانیت، به بشریت میزنه، اینو میبینن. خب بایستی به مردم خودشون بگن، توضیح بدن، مردم رو وادار کنن درخواست عمومی در مردم به وجود بیارن که دولت‌هاشون ناچار بشن ضربه قاطع رو بزنن به رژیم صهیونیستی. ضربه قاطع چیه؟ ما نمیگیم وارد جنگ بشن که نمیشن و نه حالا برای خیلیشون ممکن هم شاید نیست، اما میتونن قطع رابطه اقتصادی بکنن. این ضربه قاطع. مردم، ملت ها اگر دولت هاشون بخوان فشار بیارن این اتفاق میفته و این اتفاق مؤثره. میتوانه ملت ها می توانند دولت ها رو به خط کنن تو این زمینه، وادارشون کنن که پشتیبانی نکنن از رژیم ظالم و گرگ صفت که اینجور به جان زن و بچه و مریض و پیرمرد و 20 و چند هزار نفر رو در ظرف چند ماه به قتل برسونه. حمایت نشه از این رژیم. بعضی از کشورهای اسلامی حتی من شنیدم سلاح به رژیم صهیونیستی میدن، بعضی هم کمک‌های گوناگون اقتصادی میکنن. خب این جلوش گرفته بشه، این کار ملت هاست. ملت ها میتوانن فشار بیارن، دولت ها رو وادار کنن. کی میتوانه ملت ها رو بیدار کنه؟ خواص. نقش خواص ببینید چقدر مهمه. چطور میتوانن یک حادثه به این مهمی رو در دست بگیرن و دنبال کنن.